مارچ 2020 مامورهای پلیس یک گزارشی از درگیری به دستشون میرسه، در حالی که اصلا خبر نداشتن چه چیزی در انتظارشونه. به سمت محل درگیری میرن. پیش خودشون فکر میکردن 2 نفر توی یک خونه‌ای با هم درگیر شدن، بحثشون شده و ما باید بریم حالا بینشون رو اوکی کنیم. اما وقتی میرسن به اون لوکیشن و در خونه رو میزنن، شوکه میشن. یک دختر نوجوانی وحشت زده و آشفته میاد دم در رو باز میکنه. سر و صورت و دستهاش غرق در خون بود و در حالی که لکنت زبون داشت، در حالی که فریاد میزد، میگه یک شخص مهاجم وارد خونه شد و به ما حمله کرد. پلیس وارد خونه میشه و میبینه یکی افتاده روی زمین و داره جون میده. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو براتون بررسی می‌کنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان جنایی واقعی و با هم به تمام جزئیاتش میپردازیم. توی اینترو گفتیم که نیروی پلیس یک گزارش درگیری دریافت میکنه، به سمت محل حادثه میره و با فکر و خیال این که 2 نفر با هم درگیر شدن و همه چیز اوکیه، اما با یک عالم خون توی اون صحنه مواجه میشه. یک خانومی رو روی زمین میبینه که افتاده، کلی ازش خون رفته، داره جون میده و یک دختری که تمام بدن و دستهاش غرق در خونه و مدام داره میگه یکی به ما حمله کرد، یکی به ما حمله کرد. اما قبل از اینکه کامل ماجرا رو براتون تعریف کنم، ببینیم تحقیقات پلیس چیا بوده، یک مقدار بریم عقب‌تر تا همه چیز رو از ابتدا بگم بهتون. پرونده امروز توی نورت کارولینا در آمریکا ساعت 11 صبح 3 مارچ 2020 یک آقایی به اسم استیون پاول که 50 سالشه و پدر همین دختریه که ما توی اینترو ازش صحبت کردیم، توی شرکت خانوادگیشون که مخصوص به تجارت فولاد هم بود مشغول به کاره. یهو به موبایلش یک نوتیفیکیشنی میاد از اپلیکیشنی که نصب کرده بود به اسم لایف 360. این اپلیکیشن یک اپیه که مخصوص ردیابی افراد نزدیکتونه، مثل اعضای خانواده و دوستان، که همتون با هم مثلا این اپلیکیشن رو میریزین و لوکیشن و همه چیتون رو با هم دیگه شیر میکنین. این نوتیفیکیشن داشت به استیون اطلاع میداد که دختر 19 سالش به اسم سیدنی رسیده خونه. خب این برای استیون خیلی نگران کننده و ناراحت کننده بود، چون که هنوز ترم تحصیلی سیدنی توی دانشگاه به اتمام نرسیده بود و قرار نبود تا هفته دیگه خونه باشه و خب الان 1 هفته زودتر اومده بود خونه. به جز اینا استیون چند وقت پیش یک تماس نگران کننده ای از یکی از کارمندهای داخل دانشگاه دریافت کرده بود. اونا زنگ زده بودن و بهشون گفت و به استیون گفته بودن که دختر سیدنی اصلاً برای ثبت نام توی دانشگاه نیومده. و خب الان استیون اون حرف رو شنیده، الان هم دیده که دخترش 1 هفته زودتر اومده خونه. خب چه خبره تو دانشگاه این دختر؟ چه اتفاقی داره میافته؟ چرا نرفته ثبت نام کنه؟ برای همین خیلی نگران بود. تصمیم میگیره که بره خونه رو چک کنه، ولی گوشیش رو با خودش نمیبره. گوشیش رو میذاره توی شرکت که اگر دخترش یه وقت شک کرد که بابام داره میاد منو ببینه، از طریق اون اپلیکیشن لوکیشن پدرش رو نفهمه. گوشیش رو میذاره تو شرکت، بدون گوشی میره تا خونه رو بررسی کنه. مسیری که استیون باید طی می‌کرد از سر کار تا خونه خیلی طولانی نبود و یک مسیر 15 دقیقه‌ای بود. رانندگی میکنه، میرسه خونه، میبینه سیدنی تو زیرزمین خونه‌شونه. خیلی با ملایمت راجع به وضعیت دانشگاه ازش سوال میپرسه، خیلی با مهربونی. ولی سیدنی میگه که نه، تو دانشگاه همه چیز اوکی بابا، من ثبت نامم هم شدم و فقط یکم میدونیم مشکل با بچه‌ها توی دانشگاه برام به وجود اومده، وگرنه همه چیز برقراره و سر جاشه. استیون بهش اطمینان میده که ببین، اگر مشکلی داری در رابطه با دانشگاه و درست، ما همه دوره هم خانوادگی میتونیم این موضوع رو حل کنیم و آدم نباید از مشکلاتش فرار کنه. بهتره که با مشکلاتت روبرو بشی. سیدنی حرفای پدرش رو گوش میکنه اما باور نداشت. میدونید سیدنی یه مشکلی داشت، اونم این که همش خودش رو با دوستها و اطرافیانش مقایسه میکرد و باورش بر این بود که زندگی اونا خیلی بهتر از زندگی خودشه. در واقع سیدنی از زندگی فعلیش اصلا راضی نبود.
بعد از یک مقدار صحبت کردن با سیدنی، استیون به این نتیجه میرسه که بهتره با مادر برندا راجع به این موضوع صحبت کنی و مشورت بگیرید. استیون باور داشت که مادر سیدنی یعنی برندا همسرش خیلی بهتر میتونه توی بعضی از مسائل دخترشون رو درک کنه و بهش کمک بده. برای همین زنگ میزنه به برندا، بهش میگه از سر کار بیا خونه، لطفاً راجع به این موضوع با سیدنی صحبت کن و با خیال راحت قبل از اینکه برندا برسه خونه رو ترک میکنه. برندا پاول مادرش 50 سالش بود، متخصص کودکان توی بیمارستان بود، سالها توی برخورد با موقعیت‌های احساسی و پیچیده تجربه داشت به خاطر محیط کارش و رابطش هم با سیدنی خیلی صمیمی و نزدیک بود. گفتیم استیون با خیال راحت برمیگرده به شرکت و همین موقع توی خونه مشاور دانشگاه و رئیس امور دانشجویی یک مسیج صوتی از برندا مادر سیدنی دریافت میکنه. برندا براشون یک مسیجی فرستاده بود و گفته بودش که من نیاز دارم شماها با من تو اولین فرصت تماس بگیرید. یه ذره سرچ میکنن، تحقیق میکنن، میفهمن آهان اوکی برندا مادر سیدنی کیه؟ همون دانشجوییه که مثلا اخیراً باهاش به مشکل خوردن. به سرعت با برندا تماس میگیرن، خودشونو معرفی میکنن و همینطوری که تازه میخواستن صحبت و حرف رو شروع کنن، همونجا صدای کوبیدن و یک ضربه بسیار محکم همراه با فریاد خیلی بلندی رو میشنون. بعد از اون صدای وحشتناک تماس تلفنیشون قطع میشه. کارکنای دانشگاه چند بار با شماره برندا تماس میگیرن ولی خب کسی پاسخ نمیداده. اونا هم بیخیال نمیشدن، همینطوری زنگ میزدن تا اینکه توی تماس بعدی سیدنی تلفن رو برمیداره، ادعا میکنه که برنداست. در واقع اونا میفهمن که سیدنی خودش گوشی رو برداشته، صدای مادرش یه صدای دیگه است و میگه که همه چیز اوکیه، لطفاً تماس نگیرید، من خودم بعداً باهاتون تماس میگیرم. گوشی رو قطع میکنه. اما کارکنای دانشگاه اینطوری بودن که یه اتفاق بدی افتاده و یه حالتی بودن، برای همین به سرعت با پلیس تماس میگیرن. بریم فیلم ورود پلیس رو با هم ببینیم و بیایم. Come on. You just need to cooperate with me, all right? Oh, my dad. Huh? Oh, my dad. What happened? What's going on? What's going on? We heard a bang. We heard a bang. And she told me to get out. And then I heard screaming. So I came back and she was on the ground. Okay, you heard a bang. There was a bang. Someone broken. من یک توضیح کوچیک برای دوستانی که تصویر رو ندارن و فقط دارن صدا رو گوش میدن بدم. وقتی پلیس به خونه برندا رسید اصلاً پیش بینی نمی‌کرد که قراره با چه شرایطی روبرو بشه. به اونا گزارش یک درگیری رو داده بودن. سیدنی در حالی که سر و صورتش خونیه با استرس و آشفتگی میاد دم در توی این فیلم. یکی از افسرها سیدنی رو بیرون میبره، ازش راجع به اتفاقهایی که افتاده میپرسه. سیدنی میگه که اون و مادرش یه صدای بلند شنیدن و برندا به سیدنی میگه از خونه بره بیرون و همونجا سیدنی یه صدای جیغ بلند میشنوه و وقتی برمیگرده تو خونه میبینه که مادرش روی زمین افتاده. همونجا استیون هم از راه میرسه. سیدنی به محض اینکه استیون رو میبینه، یعنی پدرش رو میبینه، شروع میکنه فریاد زدن، شروع میکنه گریه های خیلی عصبی کردن و میخواسته که پدرش رو بغل کنه، اما خب پدرش میره داخل خونه رو چک میکنه، میبینه که همسرش غرق در خون افتاده روی زمین و رسما داره جون میده، نفسهای آخرش رو میکشه. به هر حال استیون بعد از اینکه خونه رو بررسی میکنه، نیروهای پلیس ازش میخوان که از خونه بیاد بیرون و صحنه رو به هم نریزه. میاد توی محوطه بیرون خونه وای میسه، یک نیروی پلیسی باهاش شروع میکنه صحبت کردن و یک سوال عجیبی از استیون میپرسن. اینا همه تو همون چند دقیقه اولیه که پلیس رسیده. از استیون میپرسن که ببینم سیدنی مشکلات روانی داره یا داشته، سابقه ای داشته. از چه نظر میگم عجیب؟ از این نظر که
الان پلیس‌ها چند دقیقه است به صحنه جرم رسیدن و خب معمولا توی چنین شرایطی باید بگن که شما مثلا دشمنی دارید، کسی این چند وقت شما رو تهدید کرده بود، شما غریبه‌ای رو دور و بر خونه‌تون دیده بودید و به جای هیچ کدوم از این سوال‌ها مستقیم اون نیروی پلیس از استیون میپرسه که دخترت مشکلات روانی داره و استیون میگه که نه، هیچ سابقه مشکلات روانی نداشته و نداره، فقط یه مقدار مثل این که این اخیراً توی درس و دانشگاهش به مشکل خورده که مشکل هم مشکل جدی نبوده. حالا چرا پلیس به جای اون سوالهایی که گفتم مستقیم راجع به منتال هلت سیدنی از پدرش سوال پرسیده بوده؟ به خاطر رفتار خیلی عجیب خود سیدنی بوده و البته صحنه جرم. خب اولین چیز این که دستای سیدنی پر از بریدگی بود و همینطوری داشت ازش خون میومد، خیلی خونریزی داشت دستاش، من داشتم فیلماشو میدیدم و اون مأمور پلیس وایساده بود بالای سرش، ازش میپرسید اسمت چیه، نام خانوادگی چیه، تاریخ تولدتو بگو و سیدنی با یه حالت جنینی دراز کشیده بود، هیچ کدوم از این سوالات رو پاسخ نمیداد و با دستش محکم هی ضربه میزد به سرش. بعد از چند دقیقه دوباره با ناخوناش سعی میکرد آسفالت روی زمین رو بکنه و اصلا خیلی رفتارش رفتار واقعا عجیبی بود. حالا بریم سراغ صحنه جرم. میرن داخل خونه، برندا رو روی زمین میبینن که به پشت رو زمین افتاده و ضربه‌های متعددی به سرش وارد شده. یک عالم هم زخم‌های چاقو رو گردن و دستاش دیده میشد. برندا رو با آمبولانس به بیمارستان منتقل میکنن، اما مدتی بعد اعلام کردن که تموم کرده و از دنیا رفته. سیدنی هم برای زخم‌های جزئیش به بیمارستان منتقل شد. بعد از اینکه برندا میمیره، همون شب پلیس سیدنی رو به جرم قتل مادرش دستگیر میکنه. خانواده‌اش خیلی شوکه بودن که چجوری این اتفاق افتاده، این یک حادثه بوده، یعنی واقعا این خود سیدنی بوده که به مادرش حمله کرده. حالا چرا شوکه شده بودن؟ چون سیدنی هیچ وقت در طول زندگیش خشونتی از خودش نشون نداده بود و همونطوری که عقب‌تر هم اشاره کردم رابطه نزدیک و صمیمی با مادرش داشت. سیدنی کودکی واقعا ایدئالی داشت و همراه با برادر کوچکتر و پدر و مادرش زندگی خیلی نرمالی رو می‌گذروندن. من داشتم زندگیشو بررسی می‌کردم، همه چیز واقعا عادی بود. به وقتش سفر می‌رفتن، تفریح می‌کردن. واقعا یک زندگی معمولی که 4 نفر، یک خانواده 4 نفره میتونن داشته باشن رو این آدم‌ها داشتن. اولین سوالی که پلیس از استیون پدر سیدنی میپرسه این بودش که رابطه سیدنی با مادرش چطوری بود و استیون میگه رابطه اونا واقعا رابطه خیلی خوبی بود، واقعا به هم نزدیک بودن، میدونید به ندرت با هم دعوا میکردن، به ندرت صدای داد و فریاد بین این دو نفر شنیده میشد. من خاطرم نیست آخرین بار که با هم دعوا کردن واقعا کی بود، چند سال پیش بود. میگه که سیدنی کلا از بچگی خودش خیلی بچه آروم و کم حرفی بود، خیلی مهربون بود و خصوصیات رفتاری و اخلاقیش حتما خیلی شبیه مادرش بود. تنها نگرانی که سیدنی توی زندگیش داشت این بودش که آیندم چی میشه، اگر مثلا میگم نتونم درسم رو موفق جلو ببرم چه اتفاقی میفته، اگر در آینده نتونم شغل مورد علاقم رو پیدا کنم. و میدونید نگرانی هایی که تمام افراد نوجوان و جوان، افرادی که اوایل سنین جوانیشون هست، خب این نگرانی ها رو دارن و خیلی طبیعیه. سیدنی کلاً بچه خجالتی بود، مگه اینکه با دوستای نزدیکش وقت میگذرون، چون اون موقع وقتی تو جمع دوستای صمیمیش بود خیلی هم پرحرف و اجتماعی میشد. از معلم دبیرستانش میرن سوال میپرسن راجع به سیدنی و میگه که سیدنی یه بازیکن فوتبال ماهره، توی درساش خیلی بااستعداده، کاراکتر خیلی آروم و محترمی داشت و تا حالا با همکلاسی‌هاش دعوا نکرده بود. گروه دوست‌هاش هم بزرگ بود، دوست‌های زیادی رو دور و بر خودش داشت. به طور خلاصه اون همیشه به عنوان یک دانش آموز الگو و نمونه توی مدرسه معرفی میشد. اما خب باید اینو بهتون بگم که سیدنی به شدت کمالگرا هم بود و یک سری استانداردهای غیر قابل دسترس برای خودش داشت. مثلا هر وقت کوچکترین اشتباهی میکرد سریع مضطرب میشد و دائم به خاطر کمالگراییش تحت فشار قرار میداد خودشو. همون معلمش تعریف میکرد که یه روز کلاس نداشته، زمان استراحتش بوده و میبینه که سیدنی با گریه وارد دفترش میشه و میگه که یک آزمون شیمی داشتم اما انقدر
اونقدر من استرس داشتم برای این آزمون شیمی که روی صفحه چشمام تار شده و نتونستم صفحه پاورپوینت رو ببینم، اعداد رو نمیدیدم. حالا این موضوع چیش عجیبه؟ معلمش میگه من اون موقع سعی کردم آرومش کنم و خب چون من مسئول آزمونش نبودم واقعا کار زیادی هم از دستم بر نمی اومد. اما من در طول دوره کاریم زیاد دیده بودم دانش آموزهایی که موقع ارائه یا موقع امتحان دچار حمله های عصبی بشن. تا حالا کسی رو ندیده بودم که از شدت استرس و اضطراب دیدش تار شه و نتونه عددها رو بخونه. ولی خب همچنان سیدنی تا سال آخر توی اون دبیرستان کپتین تیم فوتبال مدرسه‌شون بود و همیشه اسمش تو فهرست لیست افتخارات بود. پایان تابستون سال 2018 سیدنی هیجان زیادی برای ورود به دانشگاه داشت، ولی چند ماه بعد از تحصیل تو دانشگاه سیدنی به یکی از دوستای صمیمیش اعتراف میکنه که نمیتونه با اوضاعش توی دانشگاه کنار بیاد. با این حال اون توی تعطیلات تابستونی به عنوان مربی تیم بیسبال کودکان محلی مشغول به کار شده بود که حالا در کنار درس خوندن یک درآمدی هم داشته باشه. با دوستش لورن وقت میگذروند، با هم برای خرید میرفتن، هر از گاهی برای تفریح این ور اون ور میرفتن و هیچ چیز غیر عادی از بیرون داخل زندگی سیدنی نبود. اما چیزی که هیچ کس خبر نداشت نمره های سیدنی بود که توی طول سال اول دانشگاه به شدت پایین اومده بود و توی ترم پاییز سال دومش به حالت تعلیق تحصیلی در میاد. کم کم هم اتاقش میفهمه که سیدنی در طول روز 16 ساعت رو داره میخوابه، خیلی کم از اون خونه و حالت خوابگاه مانندشون بیرون میزنه و وقتی این وضعیت رو کارکنهای دانشگاه هم میبینن کاملا تعلیقش میکنن، کاملا به صورت تعلیق درش میارن و میگن که اگر بخوای اینطوری پیش بری شاید اصلا مجبور شی که رشتت رو تغییر بدی و یا دانشگاهت رو عوض کنی یا اینکه تو شاید آمادگی کامل این رو نداری که درست رو ادامه بدی، بهتره دنبال چیز دیگه ای بری. اما سیدنی به هیچ کس از این تعلیق شدنش و وضعیت افتضاحش توی دانشگاه حرفی نمیزد، نه به خانواده‌اش نه حتی به دوستای صمیمیش. برای تعطیلات کریسمس خیلی راحت برمیگرده خونه و وقتی که جنوری تموم میشه چمدوناشو میبنده و دوباره میره خوابگاه دانشگاه. یک هفته بعد از شروع ترم جدید کارکنای دانشگاه متوجه میشن که سیدنی بدون اینکه ثبت نام شده باشه به تحصیلش داره ادامه میده و به کلاس‌های درسیش برگشته. وقتی ازش در این باره سوال میکنن سیدنی میگه که خب آره دیگه من تو کلاس‌ها شرکت میکنم چون من دانشجوی این دانشگاهم. خب کارکنای دانشگاه با خودشون میگن احتمالاً سیدنی نامه تعلیقی که ما براش فرستادیم و ندیده، به دستش نرسیده و برای همینم خبر نداره و داره توی کلاس‌ها شرکت میکنه، به حضور توی کلاس‌ها ادامه میده. وقتی که بیشتر بررسی میکنن توی سیستم میبینن که چرا نامه به دستش رسیده، چون خودش دریافتی این نامه رو امضا کرده. دوباره میرن سراغش میگن سیدنی نامه که به دست تو رسیده امضای خودت پای نامه بوده و اونجا بالاخره سیدنی قبول میکنه، میگه که خب آره رسیده و من اصلا حواسم نبود. یه مهلت جدیدی براش تعیین میکنن که مثلا تا فلان تاریخ تو مهلت داری از خوابگاه خارج شی. این مهلت میرسه تموم میشه و سیدنی هنوز داشت تو خوابگاه زندگی میکرد. این بار با رئیس امور دانشجویی طرف بود. صداش میکنه توی دفترش، به سیدنی میگه که ببین ما نمیخوایم تو رو با وضعیت بد از خوابگاه دانشگاه بیرون کنیم، ولی تو دیگه دانشجوی این دانشگاه نیستی و باید دانشگاه رو ترک کنی. و اونجا سیدنی میگه که میدونید چیه، من یه ذره شرایط خانوادگیم به هم ریخته، برادر کوچکترم یه سری مشکلات توی خونمون به وجود آورده و مادر و پدرم آلردی خیلی درگیر مشکلات برادرم هستن. من نمیخواستم بهشون الان این موضوع رو بگم و یهو از خوابگاه پاشم برم خونه، چون اونا در حال حاضر درگیر این مشکل هستن، نمیخواستم مشکل رو مشکل شه. رئیس امور دانشجویی بهش میگه که خیلی خوب باشه، ما بهت یک فرصت دوباره میدیم. دوباره براش یک تاریخ دیگه تعیین میکنن تا چهارشنبه هفته بعدش و میگن که ددلاین تا اون موقع است، لطفاً تا قبل از اون چهارشنبه لوازمت رو جمع کن و یک راهی پیدا کن به هر حال به خانواده‌ات داستان رو بگی و از خوابگاه برو. اون چهارشنبه هم میرسه، با سیدنی نمیره و فرداش دیگه این بار با حراست و پرسنل امنیتی دانشگاه میان سراغش، میان دم در خوابگاه و بهش میگن اگر همین الان خوابگاه رو ترک نکنی مجبوریم خودمون به زور ببریمت. و هم اتاقی
سیدنی اینطوری بود که فکش افتاده بود زمین، نمیدونست چی شده. سیدنی میگه آره حتما همین الان لوازممو جمع میکنم. و هم اتاقیش هم میگه که نگران نباش، من خانواده‌ام بهم نیاز دارن، یک اتفاقی توی خانواده بین خانواده‌ام افتاده و من مدت کوتاهی باید از دانشگاه مرخصی بگیرم. یعنی باز تا اون موقع هم نمیگه که داستان چی بوده و وضعیت درسیش به هم ریخته و همه چیزایی که من براتون تعریف کردم. اون روز سیدنی برمیگرده خونه و مادر سیدنی هم از طریق همون اپ 360 متوجه میشه که دخترش اومده خونه. نگران میشه، بهش مسیج میده تا ببینه چه خبره. بهش میگه چرا اومدی خونه، چرا برگشتی، چیزی شده؟ چون تو الان باید دانشگاه باشی، باید خوابگاه باشی. سیدنی هم بهش اطمینان میده که نه، معلممون رفته مسافرت، یعنی یکی از استادایی که باهاش کلاس داشتیم رفته سفر، کلاس‌ها قراره آنلاین برگزار شه و منم واسه همین تصمیم گرفتم یه سر بیام خونه. ولی برندا حرفای سیدنی رو باور نمی‌کرد و بهش میگه چرا همیشه حس میکنم تو بهم داری دروغ میگی؟ فقط یادت باشه که اگه بخوای بورسیه شی باید نمره‌های خوبی بگیری. و سیدنی هم میگه بله میدونم نمره‌های من خوبه مامان، ممنونم ازت. من اینجا یک نکته‌ای رو باز کنم که شاید جلوتر به دردمون بخوره. این حرف مادر سیدنی برای نه دادگاه و پلیس بلکه برای آدم‌هایی که داشتن این پرونده رو نگاه می‌کردن توی مدیا، توی جاهای مختلف خیلی مهم بود. این حرفی که گفته بود چرا همیشه حس می‌کنم تو داری به من دروغ میگی. و از این نظر میگم مهمه، خیلی از آدم‌ها نگاه و دیدشون این بوده که سیدنی دختری بوده که همیشه همه چیز رو حداقل به مادرش دروغ میگفته و یک مادر هم میفهمه فرزندش داره بهش دروغ میگه دیگه. وقتی شما تا یه حدی از یه حدی به بعد در واقع دروغتون بیشتر شه، دیگه کسی حرفاتون رو باور نمیکنه. و اینجا هم مادر سیدنی حرفش رو باور نمیکرد در رابطه با کلاس آنلاین و این چیزا، اما خب نمیخواست حالا خیلی هم تو ذوق دخترش بزنه که نه تو داری بهم دروغ میگی، ولی بهش میگه چرا همیشه حس میکنم تو داری سر منو کلاه میذاری، تو داری به من دروغ میگی. این طرز فکر از کجا میاد؟ زمانی که شما خیلی زیاد از دخترتون دروغ بشنوید. به هر حال سیدنی چند روز خونه میمونه، بعد از چند روز از خونه میزنه بیرون و خانواده‌اش هم منتظرن که تعطیلات بهاری بیاد، سیدنی بیاد بهشون سر بزنه. با خیال اینن که سیدنی توی دانشگاه داره درس میخونه، مشغول جمع‌بندی کلاساشه، داره توی خوابگاه با دوستاش وقت میگذرونه، ولی در واقع سیدنی توی هتل‌ها و ماشینش میخوابیده. تا 2 مارس 2020 چندین بار سیدنی به خوابگاهشون برمیگرده، نه حالتی که دیگه بره تو خوابگاه زندگی کنه، حالتی که مثلا میره دوستاشو ببینه، میرفته خونه تو اتاق دوستاش با هم فیلم میدیدن، ولی خبر نداشته که چند روز پیش خانواده‌اش با دانشگاه تماس گرفتن و متوجه شدن که سیدنی خیلی وقت از دانشگاه اومده بیرون و دیگه اونجا درس نمیخونه. ما رسیدیم به اون خط زمانی که گفتیم پدرش برمیگرده سر کار، با همسرش تماس میگیره، بهش میگه که لطفاً برو با سیدنی صحبت کن در رابطه با درس و مسائل دانشگاهش، مثل این که به مشکل خورده و ببین چه اتفاقی افتاده و میخوام براتون بیشتر تعریف کنم تا متوجه شید چرا پلیس سیدنی رو قاتل اعلام کرده و اون رو به این قتل ربط داده. استیون با خیال راحت میره سر کارش، مطمئنه که برندا میتونه مشکلات سیدنی رو حل کنه و ساعت 12:36 ظهر از برندا یک مسیجی میگیره که برندا بهش گفته بود سیدنی اومده خونه است و من منتظر تماس یکیم از امور دانشجویی دانشگاه. ساعت 12:51 تلفنش زنگ میخوره ولی کسی که پشت خط برندا نیست و یک کاراگاهه. این کاراگاه اتفاقا از دوستهای قدیمی خانوادگیشون هم بود. بهش زنگ زده بوده تا خبر بده که توی خونتون یه سری اتفاقهای بدی افتاده و باید خودت رو برسونی. این کاراگاه حالا چه موقعی زنگ زده؟ زمانی که از امور دانشجویی با پلیس تماس گرفتن، یعنی هنوز کاراگاهان نرسیدن خونه سیدنی، هنوز به صحنه نرسیدن. از اون طرف همون موقع سیدنی با پدرش تماس میگیره، بهش میگه که مامان با کارکنای دانشگاه تماس گرفته، همه چیز اوکیه و خیلی تلاش میکرد توی این تلفن خودش رو آروم نشون بده.
ولی استیون بهش میگه که سیدنی، پلیس با من تماس گرفته، گفته که درگیری توی اون خونه به وجود اومده و دارن میان و پلیس داره میاد سمت خونه. سیدنی یهو آرامشش رو از دست میده، شروع میکنه گریه کردن، فریاد زدن، میزنه زیر گریه و میگه که یک مهاجمی به زور اومده توی خونه و بقیه ماجرایی که بقیه حرفایی که بارها توی پرونده تا الان تعریف کرده من دیگه تکرار نمیکنم. فیلمایی که از اون حادثه گرفته شده سیدنی رو نشون میده که به شدت آشفته و مضطربه و در حالی که داره راجع به یک مهاجم حرف میزنه نمیذاره پلیسا به اتاق خواب اصلی برن. این در حالیه که اونجا برندا روی زمین افتاده و داره جون میده. کارآگاه‌ها توی اون حادثه یه سری شواهد هم جمع‌آوری میکنن که نشون میده پنجره عقب خونه، پنجره پشتی خونه شکسته و یه سری لکه‌های خون هم روی همون شیشه‌ها وجود داره. بر اساس صحنه جرم و چیزهایی که دیدن متوجه میشن که حمله به برندا قبل از شکستن پنجره اتفاق افتاده. یعنی اول به برندا حمله شده و بعد یک کسی پنجره خونه رو شکونده. از اون طرف میفهمن اون خراش هایی که روی دست سیدنی بود، گفتم دستش خیلی زخم بود، خیلی داشت خونریزی میکرد، اونا دقیقاً به خاطر اینه که با دستش پنجره رو شکونده بوده. اون خراش ها کاملا به خاطر بریدگی هایی که شیشه پنجره به خاطر شکسته شدنش رو دست سیدنی به وجود آورده. با دانشگاه تماس میگیرن، اطلاعات بیشتری در رابطه با سیدنی به دست میارن و همینطور اون تماسی که اون کارکن دانشگاه با مادر سیدنی داشت، با برندا داشت رو هم به دست میارن که توی اون تماس یه صدایی اومد و مابقی ماجرا. خب حالا الان متوجه شدید چرا مدارک همه علیه سیدنیه و سیدنی رو دستگیر میکنن به جرم قتل مادرش. سیدنی رو برای 72 ساعت ارزیابی میبرن مرکز روانپزشکی و میگن که توی اون مرکز روانپزشکی سیدنی دچار یه اپیزود روانپریشی بوده. بعدش میبرنش به یک بیمارستان روانی دیگه منتقلش میکنن، جایی که 2 تا روانپزشک میگن اون داره اولین اپیزودهای اسکیزوفرنیش رو هم تجربه میکنه. یه روانپزشک دیگه چند وقت بعد دوباره ارزیابیش میکنه و تشخیص میده که بله اون اسکیزوفرنی و افسردگی شدید داره. اون دکتر میگه که سیدنی چند ماه قبل از حمله داشت حس واقعیت رو از دست میداد و توهمات دیداری و شنیداری اومده بود سراغش، اما این علائم رو مخفی کرده بود چون با تصویری که از خودش توی ذهنش داشت جور در نمیومد. سیدنی این علائم رو از همه قایم کرده بود، از دوستای صمیمیش، از خانواده‌اش، از همکلاسیاش، از هم اتاقیش، از همه، و تظاهر میکرد که همه چیز توی من خیلی اوکی و نرماله. به گفته بقیه واسه یک دلیل اصلی، اونم این که شکست برای سیدنی فقط یک اتفاق یا یک گزینه نبود. اون نمیتونست شکست رو توی زندگیش قبول کنه. حالا راجب هر چی میخواد باشه که توی این پوینت راجب درس و دانشگاهش بود. تو ذهنش اگه شکست میخورد یک آدم بازنده بود از نظر خودش و دقیقاً همونجا بود که نشونه‌های مختلف از توهمات، تصویرهای مختلف، صداهای مختلف توش ظاهر میشه. اما متاسفانه سیدنی از هیچ متخصص، تراپیست یا روانشناس و روانپزشکی کمک نمیگیره، چون باورش این بود که شما اگر یک دانشجوی موفق میخوای باشی، اگر یک ورزشکار حرفه‌ای در دانشگاه هستی، اگر یک فرزند خوبی برای خانوادت هستی، اصلا نباید همچین مشخصات و ویژگی هایی رو داشته باشی. و من اگر که دارای مشکلات و اختلالات روانی باشم، تصویرش با این چیزی که الان هستم جور در نمیاد. میدونید یه حالتی که من همیشه باید پرفکت باشم. من اگر برم به بقیه بگم دارم یه سری صدا میشنوم یا یه سری تصویر میبینم که دیگه اون دختر ایدئال نیستم، دیگه اون دانشجوی ایدئال نیستم، دیگه اون بازیکن ایدئال تو تیممون نیستم. اما خب اوضاع کم کم بدتر میشه، تقریبا مثل یک موجی که هی داشت بزرگ و بزرگتر میشد. توی نوامبر یا دیسمبر سال 2019 چون دقیقش مشخص نیست، شرایط از کنترلش خارج شد. سیدنی توی اون زمان تمام مدت افکاری توی سرش داشت که باعث میشد خودش رو مدام سرزنش کنه، افکاری که خیلی آشفتش میکرد، روانش رو به هم میریخت. توهمات شنیداری براش درست شده بود، توهمات انتقادی مثل این که تو بی ارزشی، تو دختر شکست خورده‌ای هستی، تو حق زندگی رو این زمین رو نداری. چند ماه بعد قتل سیدنی برای آسیب مغزی و سر ارزیابی میشه. چون فوتبالیست بوده چندین بار جراحت مغزی داشته
داشته که 2 تاش حتی نیاز به بستری شدن داشته، ولی خب بستری نشده بود. اما توی این آزمایش‌ها هم هیچ نشونه‌ای از صرع یا آسیب مغزی پیدا نمی‌کنن و دکتران نتیجه می‌گیرن که رفتارش بیشتر به خاطر اسکیزوفرنیه و نه آسیبی که به مغزش وارد شده، آسیب فیزیکی. دادستانی با این نظریه مخالف بود و وقتی که محاکمش شروع میشه توی سال 2021 دنبال محکوم کردن سیدنی به خاطر قتل بودن. میگفتن قتل درجه 1 اتفاق افتاده. به هر حال 2 سال طول میکشه تا دادگاه‌هاش شروع شه. توی 7 سپتامبر سال 2023 دادگاهش آغاز میشه و میگه که به خاطر جنون نتونسته واقعیت رو بفهمه. 3 تا کارشناس میان به نفع شهادت میدن که سیدنی موقع قتل مادرش توی یک اپیزود شدید روانپریشی بوده. همینطور سیدنی قبل از مارچ 2020 توهمات شنیداری و بینایی هم داشته. صداهایی میشنیده که بهش میگفتن تو هیچ ارزشی نداری، تو شکست خوردی، مردم بالاخره میفهمن تو یک آدم پوچ و بی ارزش و شکست خورده ای. سیدنی خودش میگه من یه سری‌ها رو میدیدم، یه آدم‌هایی مثل شخصیت‌های کارتونی میومدن جلوی من، از دستشون آتیش بلند میشد و من نمیدونستم که واقعا این تصویرهایی که دارم میبینم واقعیه یا توهم منه. همینطور تمام مدت صداهایی توی ذهنم توی سرم میشنیدم که این صداها به من میگفتن تو بیخاصیتی، بیفایده‌ای، بود و نبوده توی این دنیا فرق نمی‌کنه، سراغ هر کاری بری در نهایت با شکست باهاش مواجه میشی و تمام مدت این صداها داشتن تو سرم من رو جاج میکردن. روانپزشک سیدنی توی دادگاه‌ها شهادت میده که سیدنی فقط بعضی جزئیات حمله و نشستن روی مبل با مادرش و آروم کردنش رو یادش میاد. ما بقیه داستان رو یادش نیست. اولین چیزی که بعد از اون تو ذهنشه اینه که بیمارستان بوده. یعنی ببینید یک داره روانشناسش میگه یک بخشی از حادثه که دقیقاً همون بخش اتک شدنه، همون بخشی که ما فیلمش رو دیدیم پلیس میاد از خونه بیرونش کنه، همون بخشی که من بهتون گفتم جنینی روی آسفالت دراز کشیده به سرش ضربه میزنه، اینا رو یادش نیست و تنها چیزی که یادشه اینه که رو مبل نشسته بوده با مادرش داشته حرف میزده و بعد چشمشو توی بیمارستان باز میکنه. اینا در حالیه که سیدنی کاملا توی تمام این شرایط چشماش باز بوده، یعنی از حال نرفته بوده. اما دادستانی میگه که درسته شاید سیدنی یه سری مشکلات روانی داره ولی زمان جرم شرایط قانونی جنون رو نداشته و حتی شواهدی هم برای این حرفش ارائه میده. دادستانی میگه که دوستاش گفتن اون شب سیدنی رفتارش خیلی عادی بوده، کلا اون روز اون شب قبلش رفتارش خیلی عادی بوده، همه چیز نرمال بوده، پس این یعنی که این آدم کاملا هوشیار بوده. به علاوه این که با هوشیاری کامل به پدرش و کارمندهای دانشگاه دروغ گفته. ببینید به پدرش برگشت خیلی ریلکس گفت که مامان با کارمندای دانشگاه صحبت کرده و همه چیز اوکیه. بعد که پدرش گفت ولی پلیس داره میاد خونه، شروع کرد گریه کردن. و یا تلفن رو برداشت به کارمندهای دانشگاه گفت نقش بازی کرد که من مادرم هستم و همه چیز اوکیه، نگران نباشید، من خودم باهاتون تماس میگیرم. خب اینا نشون دهنده اینه که شما انقدر هوشیار هستید که شرایط رو دارید اینجوری به قول خودمون با سیاست میخواید هندل کنید. حتی کارآگاه اصلی که داشت روی این پرونده کار میکرد میگه که سیدنی بعد از قتل به اندازه کافی حضور ذهن داشته که به پدرش دروغ بگه، صحنه جرم رو دستکاری کنه، بره شیشه رو بشکونه، الکی بگه که مثلا یکی به زور شیشه رو شکونده اومده این کارو کرده. وقتی فهمید که پلیس داره میاد، زمانش تموم شده، اون موقع دیگه شروع کرد جیغ و گریه کردن. اما باز هم با وجود حضور پلیس به این اندازه هوشیار بوده که به پلیس دروغ بگه و بگه این کار یک آدم غریب است، یک غریب مسئول این حادثه است، نه من. دادستانی یک روانشناسی رو میاره توی دادگاه که این روانشناس شهادت میده، یک سری مدارک پزشکی نشون میده، یک سری فکت نشون میده که میگه ببینید به این دلایل سیدنی اصلا اسکیزوفرنی نداره اما ویژگی‌های شخصیت مرزی داره. خب ببینید اختلال داشتن یا حالا یه سری از بیماری‌های روانی با اسکیزوفرنی فرق میکنه. حالا مدارک این روانپزشک چی بوده؟ بر چه اساسی داشته این ادعا رو میکرده؟ 10,000 تا صفحه از سوابق موبایل سیدنی میاره توی دادگاه ارائه میده و میگه ببینید اینا همه فعالیت‌های سیدنیه چند روز قبل از حادثه و همون روز حادثه، چند هفته قبل از حادثه، چند ماه قبل از حادثه و توی تمام این پرینت هایی که کرده بودن سیدنی رو نشون میداد که توی صفحات مجازیش، جستجوهای اینترنتیش، همه چیز راجع به این آدم عادی بود
فعالیت‌هاش عادی بود، با دوستاش میگفت، میخندید، همه چیز نرمال بود راجبش. حتی این رو نشون میده که سیدنی مرتب یک گیمی داشتن با دوستاش که اون گیم رو هم خیلی انجام میدادن و حرف این روانشناس اینه که شخصی که وارد اپیزود روانپریشی میشه، شخصی که وارد یکی از مراحل اسکیزوفرنی میشه، به طور معمول ارتباطش رو با واقعیت از دست میده. دیگه نمیتونه کارهای همیشگیش رو بکنه، نمیتونه حرفهای همیشگیش رو بزنه، نمیتونه جلوی بقیه تظاهر کنه که همه چیز اوکیه و بعد وقتی بیاد تو اتاق در اتاقو ببنده یهو اسکیزوفرنی بیاد سراغش. نه، دست خودش نیست و این در حالیه که سیدنی داره کاملا به زندگیش ادامه میده قبل از این حادثه. پس این نشون میده که سیدنی ارتباطش رو با واقعیت از دست نداده، ارتباطش با واقعیت قطع نشده. وکلاش توی دادگاه میگن پس اون رفتار عجیب و غریب چیه؟ فیلماش موجوده دیگه، برید نگاه کنید، این آدم اصلا خیلی رفتارش بعد حادثه عجیب غریبه. و باز اون روانشناس میگه آره، به خاطر اینکه شوک بهش وارد شده، به خاطر اینکه توی صحنه به حال یک قتلی انجام داده، خون دیده و آدم‌ها خیلی وقت‌ها اینجوری شوکه میشن. این به خاطر اسکیزوفرنی نیست. برای همین هیئت منصفه توی 20 سپتامبر سال 2023 سیدنی پاولو به قتل، ضرب و جرح و دستکاری شواهد و مدارک محکوم میکنه. بهش حبس ابد میدن با امکان زدن آزادی مشروط بعد از 15 سال. وکلاش اعتراض میزنن، میگن که باید یک محاکمه جدیدی براش برگزار بشه، اشتباهاتی توی این محاکمه به وجود اومده، آزمایش‌های روانشناسیش خیلی کامل نبوده. همینطور ادعا میکنن که قاضی اشتباهات زیادی داشته توی این پرونده، قاضی به ما اجازه نداد خیلی جاها مطالبی رو که میخواستیم بیان کنیم و حتی خود سیدنی از دادستانی شکایت میکنه، میگه که اصلا رفتار دادستانی با من خوب نبود، نمیدونم چه انتظاری داشت، توقع داشت مثلا گل بندازن دور گردنش که مادرش رو کشته. از اون طرف پدرش استیون تمام مدت از قاضی داشت درخواست میکرد که دختر من مجرم نیست، جنایتکار نیست، بیمار روانیه و باید به یک مرکز روانی فرستاده شه به جای زندان. ولی خب هیچ کدوم از این حرفها به جایی نمیرسه. در واقع من همین دیروز راجع به این کیس تحقیق کردم و هنوز هیچ آپدیتی وجود نداره در رابطه با اینکه آیا میخوان از همون سال 2023 تا الان دادگاه‌های جدیدی براش برگزار کنن، حکمش میخواد تغییری کنه. هیچ آپدیتی نیست. چیزی که الان ما میدونیم اینه که سیدنی زندانه، قرار حبس ابد رو بگذرونه و بعد از 15 سال میتونه اولین درخواست آزادی مشروطش رو بزنه، حالا اگر موافقت شه، اگر نشه. پرونده عجیب و تلخ امروز به پایان رسید. دختری که با مشکلات روانی دست و پنجه نرم می‌کرد و نمیتونست این مشکلات رو به خانواده‌اش بگه، نمیتونست این مشکلات رو به اطرافیانش بگه، تا زمانی که دیگه خیلی دیر میشه مرتکب جنایت میشه و دیگه حل این مشکلات روانی، اگر واقعا درگیر مشکلات روانی بود، خیلی هم فایده‌ای نداره. تصور مادرش توی اون لحظه که حمله بهش اتفاق افتاده از سمت دخترش، عزیزترین موجودی که تو زندگی هر کس هست، اینکه دخترش رو بهش با چاقو حمله کرده، مادرش چه حالی اون لحظه داشته، واقعا دردناکه. بریم تا پرونده رو با لحظه‌ای صحبت در رابطه با مادرش به اتمام برسونیم. برندا زنی سرزنده و موفق بود که داشت روز عادی رو میگذروند و هرگز فکر نمی‌کرد به دست عزیزترین شخص زندگیش یعنی دخترش به قتل برسه. زندگی برندا مجموعه‌ای از لحظات کوچیک و بزرگ بود که اثری پاک نشدنی برای عزیزانش به جا گذاشت. درسته که زندگی اون دردناک و غم‌انگیز به پایان رسید، اما خاطره اون الهام بخش نسل‌های آینده خواهد بود. یادش زنده و گرامی. نظر شما راجع به این پرونده چیه؟ درسته که بعضی از ارزیابی‌های روانپزشکی روی سیدنی نشون داد که این آدم دچار روانپریشی شده، بعضی هاش هم نه، اما با توجه به اون سابقه دروغگویی که بهتون گفتم، همون پیام‌هایی که مادرش زده بود که چرا من همیشه احساس میکنم تو داری دروغ میگی، داری سر ما رو کلاه میذاری، نشون میده که سیدنی واقعا روانپریش شده بوده یا اینکه فقط سعی داشته صحنه رو اینجوری صحنه سازی کنه به قول خودمون. سیدنی که اونقدر هوشیاری داشته تا به پدرش دروغ بگه، به پلیس دروغ بگه، به همه دروغ بگه و ادعای اسکیزوفرنی کرده. نظر شما چیه؟
اما این پرونده یه چیز خیلی مهم داشت برای من، اونم این که درسی که میتونیم ازش بگیریم اینه که در صورت نیاز اگر به کمک روانی نیاز داشته باشیم واقعا باید بهش مراجعه کنیم، واقعا باید کمک بگیریم، نباید بذاریم. باز هم میگم اگر واقعا سیدنی دچار اسکیزوفرنی شده باشه نباید بذاریم این مشکلات خیلی حاد شه و همینطور در رابطه با اطرافیانمون اگر کسی رو داریم دور و برمون میبینیم که در سکوت در حال مبارزه کردن با این مشکلات روانی، ظلم در حق خودمون و در حق اون آدمه که حمایتشون نکنیم. همیشه گفتم مشکلات روانی رو باید جدی بگیریم، همونطوری که دستمون پامون میشکنه به سرعت میریم به پزشک مراجعه میکنیم، اگر بخشی از روانمون هم میشکنه باید معالجه بشه. نظرت رو برای من بنویسید. ممنون تا اینجا همراه بودید. اگر هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید، اضافه شدن تک تک شماها باعث خوشحالی منه. بسیار خوش اومدید به چنل هر زمانی که سابسکرایب کردید. اگر که پرونده رو دوست داشتید، در واقع نحوه اجرای من رو دوست داشتید، چون پرونده که پرونده غمگینی بود، ممنون میشم که لایک کنید و مثل همیشه مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.